یکی از بزرگترین ضربه هایی که شاید بعد از اومدنم به کانادا رو خوردم واسهتون داستانشو تعریف میکنم. من چجوری $500,000 جریمه شدم توی کانادا. زندان امکان داره بری، یعنی حکم کار کریمینال گفتم. این واسه کسایی که تا اینجای ویدیو دیدن این قضیه قسمت خوبش واسه کسایی که تا اینجای ویدیو دیدن. سلام و برعکس یوتیوب پوریا صادقی به یه پادکست باحال دیگه خوش اومدین. توی این پادکست میخوام باهاتون صحبت کنم در رابطه با یه داستان خیلی ناراحت کننده ای که من چجوری $500,000 جریمه شدم توی کانادا. دو اینکه چی شد که اصلا این اتفاق افتاد و شما چرا نباید به همه کسانی که استخدام میکنید اطمینان بکنید. سه اینکه داشتن وکیل خوب چقدر توی کانادا میتونه کمکتون بکنه و چقدر قضیه مهمیه. من خودم شخصا کلی وکیل دارم واسه هر کاری و هر کدومشون یک چیزی رو برای من میبرن جلو. پس با من توی این اپیزود همراه باشین چون هر تیکش مهمه. میخوام یکی از بزرگترین ضربه هایی که شاید بعد از اومدنم به کانادا رو خوردم واسهتون داستانشو تعریف بکنم. سال 2020 من یه زمینی خریدم توی ونکوور. این زمین رو من تقریبا $1,000,000 زیر قیمت خریدم. حالا من اینو میتونم بعدا بهتون توضیح بدم که چجوری میتونی اصلا $1,000,000 زمین رو زیر قیمت مارکت بخری. ولی حالا یه اتفاقی افتاده بود و من تونستم این زمین رو تقریبا $1,000,000 زیر قیمت بخرم. یکی از دلایلی که من این زمین رو تونستم با این قیمت بخرم این بود که این زمین یه آثار باستانی کانادا بود، یعنی آثار باستانی ونکوور بود. و حالا آثار باستانیش چی بود؟ این کسی که قبلا این زمین رو خریده بود، نفر قبلی، ببینید وقتی که شما میخواین توی ونکوور الان خونه بسازین باید با قوانین روز ونکوور خونه بسازین، درسته؟ و قوانین روزش چیه؟ بالاخره مثلا باید از رودخونه انقدر فاصله داشته باشین، انقدر سایز زمینتون رو میتونین بسازین، انقدر باید بیسمنت داشته باشین، پارکینگتون باید انقدر باشه. یه سری قوانین داره ساخت و ساز توی کانادا، ونکوور، درسته؟ این زمین به خاطر اینکه یه خونه خیلی بزرگی از پشتش رد میشد، این شخص قبلی که صاحب این زمین بودش وقتی رفته بود که مجوز ساخت یه خونه جدید بگیره دیده بود که خیلی از این زمین رو از دست میده به خاطر اون رودخونه. چرا؟ به خاطر محیط زیست خیلی مهمه توی ونکوور و الان یه فاصله 15 متری رو میگن که باید شما 15 متر از رودخونه فاصله داشته باشی اگه میخوای یه خونه ای بسازی. این زمینم چون چسبیده به رودخونه یک مقدار زیادش از بین میرفت. هنوزم میشه یه خونه خوبی روش ساخته، ولی اون طرف میخواستش بتونه کل این زمین استفاده کنه. چیکار کرده بود؟ این طرف رفته بود با کلی مهندس و اینا صحبت کرده بود و یک کتابچه‌ای درست کرده بود. اومده بود، ثابت ایرانی هم بودش، ثابت کرده بود به نورت ونکوور که آقا 2 از این دیوارای این خونه دیوارایی هستن که به سبک آثار باستانی ساخته شدن، پس این خونه بهش میگن هریتیج هوم یا آثار باستانی کانادا. پس ما واسه اینکه بخوایم یه بازسازی اینجا بکنیم خونه جدید نمیسازیم، ولی بازسازی میخوایم بکنیم. به جای اینکه مجوز ساخت جدید بگیریم مجوز بازسازی به من بدین و اجازه بدین رو همین چیزی که قبلا فوتپرینتی که قبلا بوده من بتونم جدیدو بسازم. فوتپرینت قبلی به خاطر اینکه طبق قوانین قبلی بود روی رودخونه ساخته شده بود، یعنی اصلا چسبیده بود به رودخونه، درسته؟ و این طرف یه زرنگی کرده بود، اومده بود یه کتابچه‌ای ساخته بود و با کلی مهندس و اینا 2-3 سال دویده بود تا تونسته بود ثابت بکنه به شهرداری که این خونه مثلا آثار باستانیه که به این اجازه بدن با طبق قوانین قبلی بیاد یه خونه بسازه، درسته؟ بعد از یه اتفاقی که افتاده بود این طرف برشکست شده بود توی کانادا و این زمین حدود 7-8 سال خالی افتاده بود تا اینکه آتیش گرفته بود این خونه. اصلا کلا خونه آتیش گرفته بود، سوخته بود، اصلا سقف تقریبا ریخته بود، خیلی وضعیتش خیلی داغون بودش. اتفاقی که افتاد من این خونه رو وقتی پیدا کردم، حالا چیزای آثار باستانی که تو این خونه بود یک پنجره‌هاش هم بود، مدل پنجره‌هاش، و دو تا دیوار جلوی خونه بود که آثار باستانی بودش. 3 یه اسلبی هم کف خونه، کانکریتی هم کف خونه ریخته بودن که میگفتن این کانکریته چون چسبیده به این دیواره جزو آثار باستانیه، درسته؟ من وقتی که این خونه رو پیدا کردم دیدم خب موقعیت جاییش عالی، بهترین جای نورت ونکووره،
جای عالی. 1 میلیون مثلا تقریبا 600,000 دلار زیر قیمت گذاشته و این طرف به خاطر اینکه نتونسته پرداخت وامشو بکنه رفته کورت، این خونه رفته دادگاه و خونه دادگاهیه، توی دادگاه باید بخری. خلاص من رفتم دادگاه این خونه رو خریدم. وقتی که رفتم این دادگاه این خونه رو خریدم، اون فروشنده به خاطر اینکه خیلی ناراحت و عصبانی بود که داشتش خونه‌ش از دست میداد، حالا خونه‌ش هم نبود، 10 تا ملک داشت، شرکت سرمایه‌گذاری بود و یعنی من آدمی نیستم بخوام برم خونه کسی رو ازش توی کورت بخوام بخرم به خاطر منافع خودم. اگه میدم یه خانواده‌ای دارن خونه‌شون از دست میدن، هیچ وقت نمیرفتم بخرم. و دیدم این شرکت سرمایه‌گذاریه که خب کلی زمین و خونه داشته و با کارهای اشتباهی که کرده الان داره از دست میده این زمیناشو. منم نخرم که دیگه داره میخره دیگه. واسه همین بود که من این زمینو خریدم. بهشون اصلا کمک کردم چون خیلی وقت با این زمین فروش نمیره به خاطر این داستان آثار باستانی که براش به وجود آورده بودن. چرا؟ حالا خونه‌های آثار باستانی توی کانادا شما باید هر سال یه کاری براشون انجام بده. یعنی یه لیستی دولت بهت میده، میگه ببین رنگش باید این باشه، پنجره باید این باشه، باید هر سال 2 بار بشوری مثلا بیرون خونه رو، باید برسی بهش، باید هی ازش نگهداری کنی که این آثار باستانی به هم نریزه دیگه. واسه همین یه هزینه سالیانه اون خونه‌ها دارن که خونه‌های معمولی ندارن. ولی در کنارش هم مالیات سالیانه خونه هم کمتره. دولت بهت کمک میکنه از روی مالیات سالیانه کمتر مالیات پرداخت میکنی. اتفاقی که افتاد، من وقتی این خونه رو تحویل گرفتم رفتم همه مهندسایی که قبلا واسه اون سازنده قبلی رفته بودن این دفترچه رو درست کرده بودن و استخدام کردم. گفتم آقا شما دقیقاً میدونید چه اتفاقی واسه این زمین افتاده، من شما رو استخدام میکنم که بتونیم به راحتی ببریم جلو این پروژه رو و من یه خونه که میخوام اینجا بسازم، اصلا میخواستم خودم بسازم برام زندگی کنم. یه زمین 1500 متریه با یه خونه 600 متری، 3 طبقه، 5 تا اتاق خواب، 7 تا دستشویی. گفتم من برام خودم داخلش زندگی بکنم که دیگه خیلی راحت باشه. قیمت زمینش هم خوب گرفته بودم دیگه، گفتم دیل خیلی خوبیه دیگه، درسته. من رفتم این مهندسا رو استخدام کردم. مهندسا باید میرفتن دوباره با شهرداری به خاطر اینکه مجوز ساخت قبلی که گرفته بودن ازش چندین سال گذشته بود، بعد میرفتیم مجوز ساخت جدید میگرفتیم ولی با همون قوانین قبلی، چون کتابچه رو شهرداری هنوز قبول داشت دیگه. آقا اینا که رفتن شهرداری صحبت کردن دیگه، من درگیر نشدم. من یه شرکتی رو استخدام کردم، گفتم شما بریم با شهرداری مجوز واسه من بگیرین، بیاین بدین ما میسازیم، چون من خودم شرکت ساخت دارم، درسته، شرکت ساخت و ساز دارم که برادرم کارهای ساخت و سازمون همه رو انجام میده. آقا این مهندسا رفتن با شهرداری صحبت کردن و شهرداری قبول کرد که بیاد همون شرایط قبلی که داده بود به سازنده قبلی بیاد بده به ما و ما بتونیم جلو بریم و این خونه رو بسازیم. مهندسامون هم باهاشون یه قراری گذاشتیم، ما همه مهندسا تو دفترمون قرار گذاشتیم، گفتیم چیکار کنیم. اومدن یه اسکیجول کاری دادن به شرکت ساخت و ساز ما، گفتن که اینا رو ببرین جلو و میتونیم با این روش بریم جلو. معمولا توی قضیه ساخت و ساز همینه، با مهندسای نقشه کشت، با مهندسای سازت، با مهندسای استراکچر انجینیر، انولوپ انجینیر، اینا صحبت میکنی و اینا هی به تو کار میگن که باید انجام بدی که اینا امضا بدن روی کاغذی که دارن که تو طبق اون کاغذ که امضا میکنن که بهش میگن اسکیجول سی و اسکیجول بی و بیمه‌شون رو که میذارن اونو میدی شهرداری قبول میکنه که پروژه تو رسیده به اون حدی که مهندس تو نامه رو بده. اینجا زیاد شهرداری نگاه نمیکنه که ببینه سازنده چیکار کرده. از لانگ است که یه دونه مهندس بیاد یه نامه بده بگه آره من رفتم مثلا این دیوار رو نگاه کردم، این دیوار وزنش درسته، دیوار باربر وزنش درست ساخته شده، شهرداری دیگه نمیاد بره نگاه کنه دقیقاً چی شده. شهرداری به حرف مهندس قبول میکنه. آقا ما هم چون مهندسا رو استخدام کرده بودیم، اومدن سر ساختمون ما گفتن که خب حالا الان شما شروع کنین خراب کردن ساختمون، فقط این 2 تا دیواری که جلوی زمین هستش، این 2 تا دیوار حالا من سعی میکنم عکسم بدم به ادیتور که ادیتور بذاره شما ببینید که این چطوریه. این 2 تا دیواری که جلوی خونه هستش که 2 تا دیوار سنگیه، کلوخی بهش میگن، فارسی فکر کنم میشه کلوخی، اینا اومدن با سنگ و سیمان ساخته بودن، درسته. این 2 تا رو نگه داریم. ما چیکار کردیم؟ ما رفتیم یه شرکت دیگه استخدام کردیم، اومد این دیواره رو یه 2 تا دیوار چوبی جلوش ساخت، مثل ساندویچ بغلش کردیم دیواره رو. خب از 2 طرف هم داربست گذاشتیم که این دیوارا تکون نخورن وقتی ما داریم بقیه ساختمون رو خراب میکنیم، درسته. آقا ما اومدیم بقیه ساختمون رو خراب کردیم، این 2 تا دیوار رو قشنگ درست عالی نگه داشتیم، در صورتی که شهرداری گفته بود اگر شما تو طول ساختتون این دیوارا هم یهو ریخت دیگه شما کاری که باید میکردین رو کردین، میدونین هر چی از دستمون برمیومد رو انجام دادیم. ولی ما با بهترین چندین هزار دلار من رفتم هزینه کردم که فقط این دیوارا
بمونن، سالم بمونن. این دیوارا رو بقیه ساختمون رو ما ورداشتیم، با جرثقیل اومد بقیه ساختمون رو ورداشت، سقف رو ورداشت، دیوارای بقیه خونه رو ورداشت. بعدش رسیده بود به این بتون کفی که من به شما گفتم ریخته بود و ما ساختمون هم که ورداشتیم پنجره‌هاش هم ورداشتن دیگه، چون پنجره‌ها دوخته شده توی ساختمون و پنجره‌ها به خاطر اینکه ساختمون آتیش گرفته بود اصلا پودر میشد، یعنی اینجوریش دست میزدی به چوبش چوبه میریخت، چون همه چی چوبی بود تو خونه، خیلی قدیم، 120 سال عمر خونه بود، سن خونه بود. جوری بهش پنجرهش انگشت میزدی انگشتت میرفت تو، انقدر پوسیده بودش. اومد مهندس ما اومد سر ساختمون گفتش که این بتون کفم شما تا نصفشو وردارین، نصف دیگه‌شو نگه دارین. ما بعد اومد اصلا فیلم شما گرفته بودیم که دقیقاً چون می‌خواستیم یادمون بمونه که چیکار کنیم، فیلم گرفته بودیم از این مهندسا که اومدن سر ساختمون میگفتن چه جوری وردارین و چیکار بکنین، مرحله بعدی کار. بعد امضا کرده بودن، نامه داده بودن و همه این چیزایی هم که با ما گفته بودن رو نوشته بودن اون تو که حالا این دیوارا وردارین، حالا این پنجره رو، و همه رو نوشته بودن. چون ساختمون آثار باستانی بود، ما خیلی داشتیم حساسیت زیادی به این قضیه میدادیم. بعد از یه روز شهرداری اومد گفتش که مثلا وسط این کار ما بودیم، 2 ماه از کار گذشته بود، گودبرداری کرده بودیم و اصلا کلی هزینه، من حدود $200,000 هزینه کرده بودم تا اونجا توی پروژه، درسته؟ شهرداری اومد گفتش که کار خوابون، یهو اومد یه پلم زد، اومد گفت یه لوله آبی میخوام جلوی ساختمونتون عوض کنم. لوله آبو که اومد عوض بکنه پلم کرد کارو، یعنی استاپ ورک اوردر بهش میگن اینجا زد. ما هم رفتیم شهرداری گفتیم قضیه چیه، گفتش که وکیلمون باهاتون صحبت میکنه، ما دیگه صحبتی با شما نداریم. گفتیم بابا چی شده، ما چیکار کردیم؟ گفت ما صحبتی نداریم. خلاصه 1 ماه و نیم طول کشید که شهرداری بیاد یه نامه به ما بفرسته بگه شما $500,000 جریمه شدی. منو میگی؟ گفتم چی شده $500,000 جریمه؟ و اصلا به من یه چیزی دادن که تو اصلا زندان امکان داره بری، یعنی حکم کار کریمینال گفتن. بعد گفتم من چی؟ اینو فرستادم واسه وکیلم، گفتم این چیه؟ گفتش که آره شهرداری گفته تو آثار باستانی کانادا رو خراب کردی. گفتم من کاری نکردم، اینا همه نامه‌های مهندسه، من اصلا فقط صاحب این زمینم. یه شرکت داره میسازه، یه شرکت استخدام کردیم که مهندسا، اصلا من صاحب این زمینم، من چیکار کردم اینجا؟ با شهرداری صحبت کردم، شهرداری وکیلش گفت نه، به خاطر اینکه تو معلومه که خب صاحب اینجا هستی و پول داری توی این خونه، شهرداری تو رو میاد دنبالت، نه اون مهندسا رو. آقا ما خلاصه رفتیم دیدیم که این آقای مهندسی که هریتیج کانسالتنتی که ما استخدام کرده بودیم در کنار یه مهندس حالا نقشه کشی که استخدام کرده بودیم، اینا اشتباه کرده بودن. یعنی مهندس هریتیج سفر بود موقعی که داشته نامه میداده به شهرداری، به خاطر اینکه نامه اولی که داده بوده 7-8 سال پیش بوده، این پنجره‌ها وضعیتشون خوب بوده، گفته بوده که این پنجره‌ها خوبه، بعد پنجره‌ها رو یا نگه دارن یا مشابهش رو بخرن و بذارن. ولی بعد از اینکه 7-8 سال اون خونه 7-8 سال زیر بارون خالی افتاده بوده، هیچکس زندگی نمی‌کرده، یه آدم نرفته. یعنی من وقتی رفتم اون زمین رو خریدم، ریشه درخت‌ها اومده بود زده بود، دیوارا رو شکونده بود، خونه آتیش گرفته بود، داخلش دوده سیاه، سقفش ریخته بود، اصلا این وضعیتی بود. این طرف نیومده بود بره اونجا نگاه بکنه ببینه پنجره‌ها چی شدن، همون نامه قبلیشو دوباره امضا کرده بوده، بعد 7-8 سال داده بوده به شهرداری. باورتون شاید نشه. پس یعنی طبق شهرداری، چیزی که شهرداری میدونه اینه که پنجره‌های اینجا سالم باید نگه داشته بشه. طبق ما و مهندس نقشه کش ما میگه که بابا اینجا پودر میشه، جمع بکنید. این طرف دیده و به شهرداری نامه میده، درستش میکنه. ما این کار انجام دادیم، بردیم جلو، دیوارا برداشتیم، پنجره برداشتیم. شهرداری گفت نه من قبول ندارم، شما اگه می‌خواستین دیوار پنجره بردارین بعد قبلش میومدین به من میگفتین که ما دوباره میومدیم بازرسی خودمون رو انجام میدادیم. بعد از اینکه بازرسی خودمون رو انجام دادیم حالا به حرف مهندس شما قبول میکردیم. ولی هیچ وقت همچین کاری نمیکنه. یعنی هیچ وقت شهرداری نمیاد بگه بذار پس این دیوار رو من بیام ببینم چه جوری ساختی، بعدش حرف مهندس رو قبول میکنم یا نه. همیشه نامه مهندس براشون بسته. ولی توی این قضیه گفتش که نه، شما باید قبلش میومدیم، مهندستون به ما نامه میداده و ما میومدیم بازرسی خودمون رو میکردیم و نامه مهندستون رو قبول میکردیم و بعدش بهتون اجازه میدادیم که ورداریم. ما هم که دفعه اولمون داشتیم آثار باستانی، پروژه آثار باستانی میساختیم، به این مهندسامون اطمینان کرده بودیم، اینا هم اشتباه کردن. خلاصه ما رفتیم دادگاه اومد یه دونه جریمه $500,000 گذاشت برای من که خب $500,000 اصلا پروژه میره توی ضرر دیگه، درسته؟
درسته. بعد کار اونم خوابون، مجوز ساختمون هم گرفت، مجوزی که ما 1.5 سال دنبالش رفته بودیم و مثلا 2-3 ماه قبلش 30-40 هزار دلار فقط به خاطر دادن مجوز من پول گرفته بود دوباره شهرداری. هیچی آقا، ما افتادیم با وکیل شهرداری که آقا این 500,000 تا نمیشه، چیکار بکنیم، زندان چیه؟ چون طرف گفته بود که زندان هم امکان داره، یعنی گفته بود بیای بری دادگاه و به بازی امکان داره قاضی به تو حکم زندان هم بده. حالا نه اینکه واقعا بده، ولی توی کارهایی که قاضی میتونست انجام بده بود. ولی معمولا تو کانادا واسه این چیزا زندان نمیندازن، معمولا جریمه مالیت میکنن. ولی حالا من اصلا نمیخواستم که یه زمانی اصلا بخوام برم زندان به خاطر همچین چیزی، درسته؟ هیچی. خلاصه ما با وکیلامون صحبت کردیم، وکیل شهرداری اومد گفت حالا 500,000 تا اگه نمیتونی 400,000 تا بده. گفتیم بابا این مهندسای ما اشتباه کردن. اینا چی؟ گفتش اونا رو ما جریمه کردیم، اونا هم باید بیان دادگاه، اونا هم دادگاه دارن و اونا هم باید پول ببازن. هیچی. ولی یکی از مهندسان، مهندس اصلی که اشتباه کرده و به خاطر اینکه خودش هم برای شهرداری کار میکرد، شهرداری اونو جریمه نکرد، چون خودش کارمند شهرداری هم یه جورایی بود دیگه، نمیتونن بیان کارمند خودشونو چیز بکنن. این سری چیزایی که حالا توی کانادا دیگه کسایی که مهاجرت میکنن بهشون زور میشه راستشو بخوام. هیچی. خلاصه یه داستانای سیاسی هم اون موقع داشت اتفاق میافتاد توی شهرداری نورث ونکوور که من نمیخوام واردش بشم چون خطرناک میشه و برام بد میشه. ولی این قضیه پروژه من یه قضیه سیاسی هم گرفت توی ونکوور. خلاصه ما با وکیلمون بک اند فورت رفتیم، آخر سر من رسوندم به 200,000 دلار، 500,000 دلار آوردم به 200,000 دلار. اینا اومدن گفتن که تو 1 سال وقت داری به ما این 200,000 دلار رو بدی. کلی بهشون چک دادم، بکنم 15,000 دلار بود. چقدر میشد 200,000 دلار تقسیم بر 12 16,666. من بهشون 12 تا چک 16,666 دلاری دادم که این 200,000 تا رو ول بکنم. بعدش خلاصه قسط اولمون رو که اومدیم، یعنی من قبول کردم، بهشون گفتم مثلا دادگاه نریم، چون من نمیخواستم برم دادگاه و حکم زندان بخوام بهم بدن. قبل از اینکه بخوام بریم دادگاه با وکیلم ستل کردیم، بهشون گفتیم ما 200,000 دلار بهتون میدیم، ولمون کنید دیگه، مجوزم نمیخوایم، ول کنید. گفتن باشه. خلاصه 200,000 دلار من 12 تا چک 16,666 دلاری به اینا دادم. قسط اولش که اومد بیفته گفت ما نمیتونیم از این حساب پول ورداریم و الو بلو اینا. خلاصه یهو شهرداری یه نامه داد، گفتش که اصلا میدونی چیه، 200,000 دلار باید بیای 2 هفته دیگه بدی وگرنه ما برات میگردونیم دادگاه. آقا خلاصه اینا ما رو زور کردن، من 200,000 دلار رفتم همون هفته بعدش بهشون دادم، اصلا دیگه شرش رو بکنم بره. بعدش رفتیم ببینیم مهندسامون چی شدن. شاید باورتون نشه بچه‌ها، به خاطر اینکه من صاحب اون خونه بودم، اون زمین بودم و اینا میدونستن که من پام گیره، چون من زمین منه دیگه، زمینه که نمیتونم اینجوری خالی بندازم، درسته؟ اینا مهندس منو فقط 10,000 دلار جریمه کردن و بهش 3 سال وقت دادن پولو بده. 36 ماه بهش وقت دادن با 10,000 دلار جریمه. کسی که اشتباه اصلی از اون بوده، نفر اول اصلی که اشتباه کرده اصلا جریمهش نکردن. خلاص همه چی افتاد روی من. بعد از این ما با وکیلمون داشتیم هی دنبال این قضیه بودیم که آقا مثلا حالا بریم دنبال مهندسا، بریم میدونی. خلاص هنوز این قضیه‌ای که کشان دارم میبرمش جلو دیگه. خواستم یه قضیه رو بگم. خلاص این که چیز دومی که هستش این که به مهندسا اینا خیلی اطمینان نکنید. ببین یه سری آدما رو شما استخدام می‌کنی، فکر می‌کنی که بهترین کارو برات انجام میدن. حالا وکیلام همینطورن، حسابدارا هم همینطورن. توی کانادا همیشه باید حواست به کار خودت باشه. یعنی من خودم شخصا از این قضیه تجربه گرفتم که همیشه حواسم به کار خودم باشه. همیشه اگر مثلا یه چیزی رو میخرم که دفعه اول دارم، البته من هر کاری که میتونستم واقعا انجام دادم و رفتم همون مهندسا رو استخدام کردم. رفتم دومین کانسالتنت کانادا رو انتخاب کردم برای آثار باستانی. یعنی من هر کاری که میتونستم از دستم اومد انجام دادم، ولی باز به این قضیه کشیده شد دیگه. ولی همیشه حواستون باشه، وکیل اگه میگیری حواست به وکیلت باشه. بعضی موقع انقدر مردم وکیلا سرشون شلوغه، بعضی موقع اصلا یادشون میره تو کی هستی، برنامه چیه، چه چیزی رو دارن اصلا دفاع میکنن. حسابدارا بعضی موقع یادشون میره اصلا تو مالیاتتو چجوری سال پیش انجام دادی، یا اینکه یادشون میره اصلا تو درآمد اصلیت کجاست، یا مثلا یادشون میره یه چیزی رو برای تو راید آف بکنه. اینا رو همیشه باید خودتون حواستون باشه، مخصوصا اگه تازه اومدین به کانادا. این خیلی خیلی چیز مهمیه. دوم این که خونه‌های آثار باستانی اگه بخواید برین دنبالش خرید بکنید، همیشه سعی کنین یه متخصص خیلی خوب در کنارتون باشه که اینا رو بهتون توضیح بده. هر خونه آثار باستانی با یه کتابچه‌ای میاد، تو اون کتابچه دقیقاً نوشته چه چیزای آثار باستانی اون خونه هست، چه چیزایی میتونی دست بزنی، چه چیزایی نمیتونی دست بزنی، چه چیزایی شهرداری بهت آوانتاژ میده، چه چیزایی باید هر سال مینتین بکنی و همه این چیزا. خلاصه خواستم توی این ویدیو بهتون یه خاطره تلخ و شیرین رو بهتون
بگم. تلخش چی بود؟ تلخش این بود که دو تا چیز دیگه هم خواستم بگم. یکی این که آقا بعد از اینکه اتفاق افتاد یه سری از این ریلتورهای شهر که اومدن مثلا می‌خواستن از این موقع استفاده کنن، رفته بودن به ریل استیت بورد گفته بودن که پوریا الان چون شهرداری اومدش این قضیه رو برد تو روزنامه هم زد، بعد از اینکه جریمه ما رو گرفت رفت تو روزنامه گفت آره ما یه سازنده نورت ونکوور رو $200,000 جریمه کردیم به خاطر اینکه آثار باستانی نورت ونکوور رو صدمه زده بود. یعنی اومد از اون استفاده کرد به خاطر اون قضیه سیاسی که بهتون گفته بودم، چون شهرداری یه کارایی داشتش میکرد و مردم رو نیاز داشت که اون موقع بگه ما در کنارتون هستیم، اومد ریخ همه چی رو سر ما، بعدش هم برد زد تو روزنامه. یه سری ریلتورها اومدن از این قضیه استفاده کردن، رفتن به ریل استیت بورد گفته بودن که آره این قضیه به وجهه ریلتورهای شهر صدمه زده. انگار مثلا من کار ریل استیتی کردم، من فقط صاحب اون زمین بودم. هیچ ریل استیت بورد هم اومد یه اینوستیگیشن 1 ماهه انجام داد و به من نامه داد که نه ما اومدیم نگاه کردیم دیدیم تو مقصر اصلا نبودی اینجا، واسه همین هیچ کاری باهات نداریم. ولی یه چیزی بگم، یه اتفاق خوبی که برای من توی این قضیه افتاد، بعضی موقعا میگن این واسه کسایی که تا اینجای ویدیو دیدن این قضیه قسمت خوبش واسه این کسایی که تا اینجای ویدیو دیدن. دیدی بعضی موقعا یه اتفاقی میفته فکر می‌کنی بده ولی برات خوب میشه. حالا الان این اتفاق واسه ما هم افتاده، با اینکه من خیلی استرس کشیدم، با اینکه خیلی ضربه خوردم، با اینکه $200,000 موقع خب خیلی پول بودش، با اینکه زمینم خیلی وقت خالی افتاد، هنوز به من مجوز ندادن. به امید خدا این ماه مجوز ساخت زمین دوباره میاد و من کلی هزینه کردم. اون تایتل آثار باستانی رو از رو زمین من برداشتن. یعنی زمین وقتی که تایتل آثار باستانی نداشته باشه قیمتش یهو میره بالا. چرا؟ به خاطر اینکه خونه‌ای که روش میسازی دیگه نباید اون کارهایی که شهرداری میخواد ازش روش انجام بدی و دیگه میشه 4 دیواری اختیاری. واسه همین ارزش زمین رفت بالا. درست $200,000 جریمه شدم، شاید 400 تا $500,000 ارزش زمین یهو رفت بالا. خب این از لحاظ مالی به من کمک کرد دوباره، ولی خب از لحاظ استرس و از لحاظ تجربه بعد، از لحاظ زمان، از لحاظ همه اینا واسم بد بود. خلاص می‌خواستم این 3 تا نکته رو باهاتون در جریان بذارم. امیدوارم از این خاطره چیزای خوبی یاد گرفته باشین. دمتون گرم که تا اینجا ویدیو بودین، خیلی دوستتون دارم. لایک و شیر و سابسکرایب یادتون نره. متاسفانه یوتیوب میاد لایک‌ها رو پاک میکنه، کامنت‌ها رو هم پاک میکنه و چون فارسی میذارین پاک میکنه. لطفاً کامنت‌های انگلیسی بذارین. اون زنگوله یوتیوب هم اگه میشه بزنید، چون وقتی من ویدیو جدید میدم براتون فرستاده میشه و وقتی که شما زنگوله رو روشن کردین یوتیوب میدونه که شما بات نیستین. چون شما متاسفانه خیلی از ایران میان و وی پی ان استفاده میکنن، یوتیوب میاد وی پی ان رو فکر میکنه باتن و میاد اون آدمایی که میان رو پاک میکنه و من مثلا سابسکرایبرام میره بالا، سابسکرایبرام میریزه. مثلا ویدیو 20,000 تا ویو خورده یا 500 تا لایک خورده، 400 تا لایک خورده. خیلی اشتباه، این واقعی نیستش. بازم دمتون گرم، دوستتون دارم، مرسی. تا ویدیو بعد، خدا نگهدار.